ضرب‌المثل و مقال‌های ویتنامی. تربوز را زاغ نول زد و اما لک لک را جزا دادند. اسب را در سفر دور می آزمایند. آدم زشت رو کوشش می کند که زیبا نماید. ابله کوشش می کند که سخنهای عاقلانه گوید. شخصی ثروتمند کر است و شخصی مشهور کور. در وقت خشم کج راست می نماید و در محبت کج راست می تابد. در خانه حال معلوم نیست، اما در کوچه همه می دانند. اگر پرسیده آلو گرفتی، بر عوضش شفتالو برگردان. شراب به درون می درآید، سخنها به بیرون می برآیند. همه غمها فراموش می شوند، همه بدبختی ها می گذرند. همه کار در اول مشکل است. از دروازه با شکوه قبول کرد و به در پنهانی گسیل کرد. چراغ بلند دور را روشن می کند. جایی که عقل به آخر می رسد، جهالت سر می شود. جایی که آب لای است، آنجا لک لک های فربه هستند. جهالت در یک دقیقه مهنت 3 ساله خردمند را برباد می دهد. اگر بسیار خوری، طعام را گم می کنی. اگر بسیار حرف زنی، سخنهای عاقلانه را گم می کنی. اگر آب سرچشمه لای باشد، آب دریا هم تیره می شود.